اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول الله و اهل بیته الطاهرین و صحبه المنتجبین. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. ما تا اینجا با بحث خداشناسی و همچنین توحید و صفات الهی آشنا شدیم. از امروز به بعد درس ما در باره نبوت و پیامبری است. در این باره که چرا اساساً بشر نیاز به پیامبران دارد. در درس‌های بعدی هم درباره صفات پیامبران و اینکه پیامبران باید دارای چه ویژگی‌هایی باشند بحث خواهیم کرد. خب حالا اجازه بدهید من در امروز یک کمی درباره اصل نبوت، یعنی ضرورتی فرستاده شدن پیامبران صحبت کنم. ببینید، انسان مثل دیگر موجودات آفریده شده است برای اینکه به یک کمال و سعادتش برسد. در اینکه شکی نیست. شما از هر کسی هم بپرسید که آیا تو میخواهی سعادتمند شوی؟ آیا میخواهی به کمال برسی؟ کسی نخواهد گفت که خب نه، چون کمال خواهی، سعادت خواهی در فطرت ما نهاده شده است. اما اینکه سعادت ما، یعنی سعادت انسان، کمال انسان در چیست؟ در تشخیص سعادت و کمال. آیا انسان خودش با عقل و خردی خدادادیش میتواند کمالش را تشخیص دهد، سعادتش را تشخیص بدهد؟ بس اینجاست. ببینید، انسان که فقط همین بدنی که الان ما و شما داریم که نیست. انسان موجودی است مرکب از روح و جسد و اصل هم در انسان روح انسان است. جسد فقط به منزله یک مرکب است، به منزله یک لباس است. چون ما در این دنیای مادی بودن ما فقط باید با همین جسدی ما باید باشد، وگرنه اصلی ما، واقعیت انسان اون روح انسان است. توجه هستید؟ لذا برای اینکه ما باید بدانیم که سعادت و کمال انسان در چیست، این به ذهنتان خطور نکند که خب منظور از سعادت و کمال یعنی سعادت و کمال همین جسدی ما، همین بدن انسانی. نه، منظور سعادت و کمال روح انسان. چون انسان در بدن و در جسد که با دیگر حیوانات هم مشترک است. دیگر حیوانات هم میخورند، انسان هم میخورد. دیگر حیوانات هم میخوابند، انسان هم میخوابد و دیگر کارها انجام میدهد. فرقی ندارد که امتیاز انسان از دیگر موجودات مثل حیوانات چهارپایان در این است که انسان خب کمالش را، سعادتش را فقط در خوردن و خوابیدن و اون کاری دیگر کردن نمیبیند، بلکه در روحش میبیند. یعنی کمال انسان همون کمال روحش است، سعادت انسان سعادت روحش است. خب حالا سعادت و کمال روحی ما در چیست؟ این خیلی بحث. آیا انسان میتواند این را خودش بیابد؟ این نکته را عرض کنم. از قدیم الایام بشر، خصوصا فلاسفه، اصلا سر و کارشان این بود که فیلسوفان و دانشمندان که این سعادت و کمال انسان را تشخیص بدهند. همه آنها آمدند برای سعادت انسان یک چیزهایی گفتند. اما تا امروز ما دو تا فیلسوف نداریم که در مورد سعادت و کمال انسان اتفاقی نظر داشته باشند، یا اگر داشته باشند هم در دیگر مسائل با هم اختلاف دارند. برای چی میدونید؟ چون انسان هنوز همین ابعادی، همین جسدی خودش رو خوب نشناخته است تا چه رسد به اینکه
روحش را خوب بشناسد. شناخت سعادت واقعی روح، کمال واقعی روح کاری آسانی نیست. باید با انسان اول ما خوب آشنا باشیم با روحش. اینجا هستید. ما که هنوز انسان خودش را با اون صورت نشناخته است به صورتی کامل. متوجه هستید؟ بنابراین اینجاست که نیاز را ما احساس میکنیم. یعنی خدایی که ما رو شما را آفریده است، آیا معقول است که راه سعادت و شقاوت ما را برای خودمان نشان ندهد؟ متوجه هستید؟ اینجاست اون ضرورت ارسال پیامبران برای هدایت انسان، برای هدایت بشر روشن می شود. مرحومی بو علی خدا رحمتش کند یک سخنی گفتاری خوبی دارد در این زمینه در کتاب نجات. مرحوم ابو علی ابن سینا میگوید فالحاجت الى هذا الانسان فی ان یبقى نوع الانسان و یتحصل وجوده اشد من الحاجت الى انبات الشعر على الحاجبین و تقعیر الاخمص من القدمین و اشیاء اخرى من المنافع التي لا ضرورة الیها فی البقاء بل اکثر ما لها انها تنفع فی البقاء. یعنی میگوید که مرحوم ابو علی میگوید که نیاز به یک پیامبر، به نبی و بیان کننده شریعت الهی در بقای نوع انسان و در رسیدن انسان به کمال وجودی انسانیش، همون کمال وجودی انسانی، همون منظوری ما همون یعنی کمال روحش، بس بیشتر است از نیاز به رویانیدن مو بر ابروان و مقعر ساختن کف دو پا و منافع دیگر از این قبیل که صرفا نافع در بقای نوع انسانند بدون آنکه ضرورتی بقای نوع ایجاب کند. سخنی ابو علی این است، میخواد بگوید که نگاه کنید چون چرا خدایی که ما و شما را آفریده است چرا مثلا در ابروان ما این موها را گذاشته؟ میدونید چرا؟ میگه چون اینها برای بقای انسان، برای بقای نوع انسان خب ضرورت دارند. ما در بحث‌های گذشته گفتیم که یکی از فایده‌های این ابروانی ما این است که این عرقی که از پیشانی پایین میفراد، این ابروان نگاه می‌دارد اون عرق را که واردی چشمان نشود. چشم آسیب می‌بیند اگر اینها نباشد. یا مثلا چرا کف پای ما مقعر است اینطور؟ پای ما یعنی مسطح نیست. بحثش جای خودش، حالا من نمیخوام وارد این بحث شوم، چون اینها در اون بقای نوع انسان اینها فایده دارد. یا چرا مثلا انگشتان ما برابر نیستند؟ اینها همش در بقای ما با ضرورت ایجاب میکند که باید همین گونه باشد. ابو علی میگه خدا رحمت کند، ابو علی ابن سینا میگوید که ببینید وقتی خدا برای بقای نوع انسان همین کارها را کرده است، خب چرا این کارها را کرده؟ چرا ابروان براش گذاشته؟ چرا مثلا کف پایش را مقعر کرده؟ چون بودن انسان در جهان لازمش باید همین باشد. ها؟ وقت میگید که آیا اینها مهمتر هستند برای بقای نوع انسان یا اینکه یک پیامبر بیاد و دستی او را بگیرد، راه او را، کمال او را، راهش را نشان دهد؟ کدامش مهمتر است؟ نیاز انسان به کدامش بیشتر است؟ به این پیامبر. دلیل عقلیه که مرحوم ابو علی برای ضرورت فرستادن پیامبران اقامه میکند، برپا میکند، دقیقا همینجاست. حتی دلیل های دیگر هم اقامه کرده است او و دیگران. خب بحث ما این شد، این خلاصه بحث این است. نگاه کنید چون ما یعنی بشر با اون عقل و خردی که دارد نمیتواند کمال و سعادت واقعیش را تشخیص دهد که در چیست، در کجاست. من حالا یا امروز اگر وقت ماند یا بحث‌های آینده میگم که کمال واقعی ما کجاست، در چیست.
اما این را به ما خدا از طریق پیامبران گفته است. وقتی پیامبران راهی این کمال را به ما نشان داده اند. حالا ما انشاءالله امروز وقت دیگه تمام شد ظاهرا. من انشاءالله درس آینده درباره انشاءالله اینکه کمال و سعادت انسان در چیز بحث خواهم کرد. و صلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و اهل بیته الطاهرین و صحبه المنتجبین. سلامت باشید.